درود دوستان عزیزم، فتانه هستم. به کارگاه شمعسازی من خوش اومدید. آموزش امروز من شمع گل لیلیوم هست با پارافین ورقی. کانال من رو سابسکرایب کنید و تا انتهای ویدیو با من همراه باشید. برای درست کردن گل لیلیوم با پارافین ورقی نیاز به یه قالب هستش. قالب گل لیلیوم این دو تا اندازه داره، یه اندازه کوچیکتر یه اندازه بزرگتر و اینم برای غنچشه. اینم هست که وقتی که قالب زدیم میذاریم روش این خطوط روش بیافته. رنگ اکریلیک برای نقطه هایی که روی گلبرگ ایجاد میشه. پارافین ورقی رنگ سفید. شما میتونید رنگ‌های صورتی یا زردم درست کنین. برای ساقه رنگ سبز. برای تمیز کردن صفحه سیلیکونی از پارافین مایع استفاده میکنم. پارافین همون اسپی وکس رو گذاشتم ذوب شد که ساقه درست کنم و همچنین پرچم که الان بهتون یاد میدم. پرچم هم میتونید درست کنین با همین اسپی وکس. دوستان شما اگه نخواستین از این کاتر وینر استفاده کنین و البته این تو تمام فروشگاه لوازم شمعسازی دارن، اگه احیانا نخواستین این قالب خریداری کنین میتونین این اندازه رو روی تلق یا روی مقوا بکشین، برش بدین و بعد اونو بذارین روی پارافین ورقیتون و دور تا دورش رو میتونین علامت گذاری کنین و با چاقو یا با قیچی برش بدین. برای درست کردن این گل پارافین ورقی با اسپی وکس درست میکنین. من پارافین ورقی رو آموزش دادم، لینکش رو این بالا میذارم، اگه ندیدید بچه ها برید ببینید. پارافین اسپی وکس یه پارافین گرانول روسی هست، میتونین اینو به شکل ورقی درست کنین و بعد ازش استفاده کنین. وقتی که این پارافینای ورقی رو درست میکنین میذارین و بعد میخواین دوباره ازش استفاده کنین، فقط یه مقدار سشوار روش بگیرین که البته این حالت انعطاف داره، خوب نگاه کنین. ولی اگه احیانا خواستین نرمتر باشه و انعطافش بیشتر باشه، یه مقدار فقط گرمای سشوار روش بکشین که بتونین راحت باش کار کنین. الان برای درست کردن این پرچم گل لیلیوم مقداری از همین پارافین ذوب شده رو داخل لیوان کاغذی میریزین. رنگ سفید بهش اضافه میکنین که من رنگ سفید بهش اضافه کردم یه مقدار و بعد از مفتول رو به این، البته دوستان این پارافین که ذوبش میکنین زیاد داغ نباشه، چون مفتول رو میذارین داخلش باید کاملا زود ببنده، پس یه مقدار گرم باشه کافیه. مفتول رو میذارین داخل این پارافین ذوب شده، چند لحظه نگه میدارین و بعد در میارین. چند بار این کار رو تکرار میکنین. البته من آموزش پرچم گل رو برای گل آنیمون درست کرده بودم و یاد دادم اونجا. چند لحظه میمونیم و بعد اینو از داخل مفتول میکشیم بیرون. زمانی که اینو از داخل مفتول میکشیم بیرون، اینو بذارین تا کاملا سرد بشه. برای این گل 3 تا پرچم نیاز. این قسمتی که بچه ها داریم پرچم درست میکنیم با مفتول، قسمت بالاش برجستگی کوچیکی ایجاد میشه، فقط اونو بر ندارین، اون برای رنگ کردن قسمت بالای پرچم گل لیلیوم هست. خوب نگاه کنین. فکر نکنین که پرچمتون خراب شده و باید پرچم صاف درست بشه، نه. و زمانی که از مفتول در میارین بلا فاصله بهش انحنا ندین، منتظر بمونین خشک بشه. بعد وقتی خشک شد خیلی راحت میتونین اینو خمش کنین، چون حالت انعطاف داره میتونین شکل بدین. خوب نگاه کنین، راحت خم میشه. رنگ اکریلیک یه مقدار که فقط به قسمت بالای قلمو رنگ داشته باشه و زیاد رنگ نباشه. قسمت بالاش یه مقدار رنگ اکریلیک میزنین. رنگ اکریلیک استفاده میکنیم چون زود خشک میشه. قسمت بالای پرچمتون رو به این صورت رنگ میزنین. فقط قسمت نوک پرچمتون.
هر باری که روی صفحه سیلیکونی کار میکنیم قشنگ تمیز کنیم با دستمال کاغذی پارافین مایع. حالا برای درست کردن ساقه یه مقدار از همون پارافین آب شده رو برداشتم و رنگ سبز بهش داخلش ریختم و روی صفحه سیلیکونی مقدار اینو پهنش میکنم و با پشت قاشق خوب صاف میکنم که ساقه درست کنم. من ساقه رو آماده کردم. طریقه درست کردن ساقه تو آموزش گل شیپوری هست، لینکش رو این بالا میذارم. اگه ندیدید برید ببینید طریقه درست کردنشو. این هم قسمت وسطش که پرچم، 3 تا پرچم داره. حالا قسمت وسط این پرچمو فتیله باید بذارم. فتیله رو آماده کردم، فتیله خام و پارافین زدم، خوش شد، اینجا گذاشتم. این قسمتی که من الان میبینید دوستان من پهنش کردم، این پارافین رنگ سبز و برای قسمت وسط پرچممون هست. میذارم خشک بشه، بعد با نوک چاقو اینو جداش میکنم. اضافه اینو با قیچی میبریم. من یه قسمت کوچیکش از اینو میخوام. این قسمت فتیله رو میذارم قسمت وسط این پارافینی که درست کردم ورقی. این حالا قسمت وسط گذاشتم و اینو حالت رولش میکنم دور این فتیله. اینو میتونم با دستم شکل بدم قسمت بالاشو، یعنی کاملا ببندم. خوب نگاه کنین چند زلی در میاد. این قسمت وسط پرچمو که قسمت وسط من درست کردم، این پرچمای سفید و قسمت دور تا دورش میخوام بذارم. یکیشو میذارم، بعد داخل این پارافین ذوب شده داغ میبرم و حالا با دستم خوب سفتش میکنم. چون حالت انعطافی داره سریع درست میشه. به این صورت 3 تا رو دور تا دورش میذارم. قسمت بالای پرچم رو نگه میدارم و حالا انتهاشو داخل پارافین ذوب شده میبرم. چند لحظه نگه میدارم و بعد در میارم. دوباره با دستم خوب اینو فشار میدم که کاملا بچسبه. خب ساقه آماده است. پرچمم اینجا درست کردم گذاشتم. حالا گلبرگ ها رو کاتر میزنم. از گلبرگ کوچیک شروع میکنم به کاتر زدن. 3 تا گلبرگ کوچیک رو باید کاتر بزنم، 3 تا هم گلبرگ بزرگ. حالا میذارم داخل این قسمت وینر و خطوط رو روش میندازم. میذارم اینجا. گفتم اگه احساس کردین یه مقدار حالت انعطافش کم شده میتونید سشوار روش بگیرین که راحت این کار براتون راحت تر میشه. حالا محکم فشار میدین. خطوطی که روی اینا هست روی گلبرگ میافته. 3 تا گلبرگ قسمت وسط گلو من درست کردم، گذاشتم روی اینا و این شیا رو روش ایجاد کردم. حالا میخوام چون قسمت وسط گل هست با رنگ اکریلیک یه سایه از رنگ لیمویی روش بندازم.
قلمو رو یکم داخل آب سرد فرو میبرم. حالا میزنم به رنگ اکریلیک. حلال رنگ اکریلیک آب هستش. یه ذره اول به این قسمت میزنم، بعد از قسمت پایین گلبرگ میکشم میبرم به قسمت بالا. فقط خیلی کم رنگ باشه. وقتی گلبرگ‌ها آماده شدن، یه مقداری از پارافین داغ و داخل لیوان میریزم رنگ سبز و انتهای گلبرگ و داخل پارافین گرم میذارم و بعد قسمت پایینش، پایین پرچم نگه میدارم. اینم که حالت انعطافی داره، راحت میمونه. 3 تا گلبرگ رو در 3 طرفش قرار میدم. پارافین خاصیت انعطافی داره، فقط کمی دقت کنین این دور تا دورش راحت فیکس میشه. وقتی که این قسمت دور تا دور پرچممون، قسمت بالای پرچممون نگه داریم و ببریم داخل این پارافین گرم و یکم دورش رو با دست نگه داریم. 3 تا گلبرگ ببینید خاصیت انعطافی داره، هی میخواد جدا بشه، با دستمون نگه میداریم. 3 تا گلبرگ وسط رو گذاشتم. حالا 3 تا گلبرگ بزرگ دیگر رو مابینشون میذارم. قسمت روی کاتر و فشار میدیم. نگاه کنین خوب علامت میافته. 3 تا گلبرگ بزرگم آماده کردم، رنگاشو انجام دادم مثل همون قسمت وسط. باز انتهاشو داخل پارافین گرم میبرم و مابین اینا میذارم. پایینش رو به این صورت نگه میدارم تا کاملا بهش بچسبه و بعد میتونم با دستم اینجوری حالت بدم. و اینم گلبرگ آخری رو ما بین این 2 تا گلبرگ کوچیک میذارم. وقتی که گل آماده کردم، حالا قسمت بالای فتیله رو نگه میدارم و برای آخرین بار داخل پارافین ذوب شده گرم انتهاشو میذارم که کاملا بسته بشه. اون وقتی که کارتون تموم شد میتونین گلبرگ‌ها رو خیلی آهسته بازش کنین. این گل هم میتونین به این صورت استفاده کنین، یعنی شما داخل شات یه مقدار پارافین بریزین و اینو داخل اون قسمت پارافین بزنین بشینه به عنوان تزیین. هم میتونین به ساقه بزنین. این گل رو نگاه کنین یه مقدار قطرش بیشتره. ساقه‌شو وقتی میخواین درست کنین، وقتی که خوش شد قسمت پایین ساقه رو از پایین یه مقدار باریک‌تره و میره قسمت بالا یه مقدار پهن‌تر میشه. یعنی این قسمت پایینش رو به این صورت رولش کنین که ظریف‌تر در بیاد قسمت پایین ساقه. اما قسمت بالاشو الان بهتون نشون میدم. یه حفره ایجاد میشه که تمیزکاریشو الان انجام میدم که این قسمت پایین گل بتونه بره داخل این قسمت حفره که پایین ساقه زیاد حالت قطرش بیشتر نشه و کلفتر در نیاد و ظریف در بیاد. بالای ساقه رو نگاه کنین که این قسمت پایین گل میخواد بره داخل این حفره، به این صورت باید باز باشه. انتهای گل رو داخل پارافین گرم میبریم و میذاریم داخل این حفره، یکم نگه میداریم و بعد با انگشتامون قشنگ اینو فیکسش میکنیم. دوستان عزیزم، آموزش امروز گل لیلیام هم به پایان رسید. امیدوارم که لذت برده باشین. لایک و سابسکرایب یادتون نره. سوالم اگه داشتید کامنت بذارید. تا یه ویدیو آموزشی دیگه، خدا نگهدار.